سرور و سالارم هزار گوهرنامم من سرور و سالارم هزار گوهرنامم. به خاطر که اینا متوجه شد ما شما ویدیو میگیریم از افغانستانیم، باز ایره از طرف خودون خورده که از مو پذیرایی کنه. So, salam alaikum. And as you can see, it's a halal restaurant. A lot of Muslims work here. A journey always has to come to an end. امشب در ایوو که میمان هستم در اتاق بچه ها شما رو وی بیرون در نشان بدم. Look at this. Oh my God. بیرون واقعا یک شاری رویایی. آدم میتر فکر میکنه که اگه فیلم های جکی چن و جیتلی و دیگر فیلم میکنی یا اتاق میکنی از منزل بالا. جایشم خالی. جانم هستی. دوستان همراهان عزیز، گفتم که در شهر ایوو که همدم چرا نه که ما از داخل شهر می خورده ویدیو بگیریم که شهر ایوو چی رقم است. واقعا بیلدینگ های بلند که آدم را شگفت زده خود میکنه دیگه. قشنگ و زیبا جور کرده. مردم چاینا واقعا خیلی کارگره. این بیلدینگ ها را که میبینی، این صادرات را که میگیرنی، مارکت پر دنیا در گیر مردم چاینا. مردمش کارگر، اگر مردم کارگر نباشه این رقم نمیشه واقعا دیگه. آقای سلطانی گرامی، آفیس شما در کجایی که بریم؟ آفیس شما سرواری صاحب، علمی ساختمانایی که میگردین این طرفا در کل این میاد دفترهای تجارتای بین المللیه. آزاد جان میتونه پشت سر این ساختمانا رو بگیره. باز دفتر از مو که است در این ساختمانه، باز آلمون طرف دفتر از مو موری. همین که 85 نمیشته او؟ اره او شماره تلفن تبلیغاتی یک شرکت دیگه، یک قسمتش هم ده کامل هم نمده. یه مورد بخیر دفتر. عالی. واقعا همین شهرش بسیار صاف شهر، کلین، بیلدینگ ها، یعنی از درخت هایش بقدر بگی شوشته، لیکن اینجا شاید باریش هم زیاد مونه دیگه، هم خاطر زیاد کلین صاف معلوم میشه. غیر از باریش هم خیلی رسیدگی سر موقع و دقیق مونه اینا. دولت از اینا مردمش واقعا خیلی زحمت کشه، چیزی را خلاصه نمیله که از هم بپاشه. یعنی چند سالی که ما اینجا زندگی کردیم متوجه شدیم که در حساب مدیریت و جدیت موارد کار و شهرداری و دولتداری و چیزا بسیار دست بالا داره. هر قدر تعریف کنی کم. واقعا. خب دوستا، اگر در شهر ایوو آمدین باین بازارش ببینید، قدم دین، پیدل راهی کن، رستورانش برین، کافی بخورین. هر لحظه و هر مومنت و هر ثانیهش لذت بخشه. Let's go to your office. در جای رسیدیم که آفیس آقای سلطانی گرامی در بیلدینگ است. بریم داخل آفیس. بازی گپایی ناگفته مانده، همونجی یک فشرده و کوتاه برای دوستا گپا را بگیم دین دیگه. از بعد که شو میشه میریم در اتاق. در بخش شیرالات این چیزا برند خودمون خجور کنیم. آها. منظور مزیه که این رقم منابع، این رقم سورسا تا زمانی که اینجا زندگی نکنیم پیدا کردنش خیلی سخته. باز اینا کیفیت خیلی معتبر داره، قیمت‌های خیلی خوب داره. ولی یک دفعه مستو داخل ازی بایم کوالیتی ازی خیلی خوب کوالیتی داره. اتامی ایتالی مدلی شرکتاش ایتالی مدل ایتالی کوالیتی ایتالی مدل. این گفت که یعنی مدل ایتالی. این آدم رو ما از قبل میشناسم. اینا برند خودمون خجور کردم، کوالیتی استانداردی بیشتر سبک ایتالیا رو کار میکنه. ایتالیا. از اینمی چیزا از اینا در کشورهای عربی زیاد مورد، در استرالیا هم در کشورهای اروپایی. یعنی هر کشور اینجا یک خاص مدلی داره که این رقم وسایل برای ما جور. یک مدل داره، باز یک استاندارد هم داره از طرف دولت به حساب مواد و مسائل دیگهش. نه اینا استرالیا مثلا ریستریکشن یا قیودات زیاده. هر رقم مواد داخل استرالیا اجازه نمیده به خاطر اینکه کوالیتی پایین باشه در قرارش. نه به لحاظ فیزیکی کدام کسر کارگرا یا کسایی که استفاده منه او را ورصد مبزنه اونا را اجازه نمیده. باز اونا یک استاندارد مشخص داره که او را استانداردش را هر فابریکه باید پورا کنه و یک جواز داره. باز زمانی که مو خرید منی اون جواز از او را برای از مو ارائه منه تا مو بتونیم از گمرک
از گمرک استرالیا یا اروپا و باز کشیده بیتونیم اون بر دولت استرالیا ارائه کنیم که یعنی جوازه یعنی استاندارد از این مطابق استاندارد کشور شما است بعد از اون اجازه میده که داخل خاک شون واقعا این باور آدم نمیشه که در منزل 10 و 15 برادر اینجی یک نمایندگی باشه. خب این هم تابلوی شما. خوش آمدید میگم شما را. این یک است خان تریدز. این نام شرکته. بسیار خوبش بسیار خوبش. Let's go inside. بسم الله. به الان تو برد جای خوبش. نه تو من یک دفعه بیش که چیه های ما خود خود اجازه نمیدیم که ای جای بیشم ولی با عنوانی که جور باشی با عنوانی که یک بچه قوم ما در این رقم جای آفیز و لپتاپ و هر چیز که در پیششان باشه که ششتگی باشه که آدم از درگاه در باید واقعا نمینجی آدم دیگه یک احساس غرور میکنه. این ریزگب نیه دوستا که در این رقم جای کمرمین یک دفعه تو بیا افسوس کم شو شده در این رقم جای بچه های زمونجی آفیس داره واو بیرون ببینید آفیس ببینید و یک چوکی قشنگ رو ببینید اینجی واقعا با عنوانی یک بچه هزاره ما در وجود کسای افتخار منم که خواری کشیده زحمت کشیده خود در این جای رسنده و این جای رسندنش واقعا که کار ساده نیست. Look at the lookout outside. Wow. Amazing. دفعه که تو برای چوکی نشینم شه. ما یک چیز خدمت شما ارز کنم آقای سروری عزیز به خاطر از اینکه روزای گذشته شما در منگولیا بودین اینجا من یک کتاب دروم یک کتاب بسیار بارزش برای مخاطبین از شما از طرف از خود پیشنهاد می‌کنم که این کتاب رو پیدا کن بخوانین چنگیزخان و ساختن دنیای مدرن. بعضی واقعیت های خیلی خوب است داخل از این کتاب. یک نویسنده یک محقق غربی بعد از سالهای طولانی زندگی در منگولیا با حقایق حکومت از اینا پی برده و بعضی چیزهای خیلی خوب را اینجا یادآوری کرده. منظورم از معرفی کردن از این کتابیه که یک مقدار کاکگیره، یک مقدار سخت‌کوشی را، یک مقدار مسئولیت پذیری را، یک مقدار دوراندیشی را بلده آدم یاد میده. به او خاطر برای مخاطبین شما پیشنهاد کنم. مرتبط با همین چیز یک تک بیت شعر از کی آقای رضا واسیق من خیلی زیاد دوست دارم. میگه که این منم نسل نوی گرگ و بزرگ بعضی میگوین مغولم بعضی ترک. دیگه در مورد هویت از ما و شما در مورد دینی از ما و شما 100% هیچ محقق هیچ تاریخ نویس حتی از خودون ما گپ آخر نگفته. دیگه ریشه های ترک هم داریم ریشه های مغول هم داریم و داخل از این کتاب که سر از اون چیزا بحث نشده بیشتر زندگی و سبک تفکر و سبک جنگ و کشورگشایی خود از این آدم را اینجا نه آنچه که به عنوان کلیشه در دنیا فعلا سر زبان مردم است بلکه آنچه حقیقتا اتفاق افتاده. از امور خم که از نام کتاب پیدایه یادم نقش بسیار پخته و نقش بسیار اساسی سر شکل دهی دنیای مدرن داشته. ما فارسی خواندن نمی‌دونم این نام از چیز خیلی چنگیزخان و ساختن دنیای مدرن. یعنی منظورش از اینه که خود چنگیزخان با آن که یک مقدار به تاریخ باستان برمیگرده ولی سر دنیای مدرن چقدر تاثیرگذاری داشته. یک قسمت خیلی زیباییه که شاید خیلی عجیب به نظر برسه و در خیلی جا ذکر نشده ایه که بورسیه های تحصیلی که از یک کشور به یک کشور دیگه یک محصل بورسیه گرفته مورد تحصیل مونه دفعه اول آیده هایش از اینا بوده. یعنی تاثیرگذاری های از اینا سر دنیای مدرن خیلی زیاده. دیگه از این میگذاریم که بیتونیم ادعا کنیم که هزارها چقدر در اینا چقدر بیتونیم اونا ربط دیدیم خود از اینا یا نه ویش دیگه قضاوت رو میلن در تاریخ نویسا و محققین. دیگه شما زیاد حق نمیدیم بلکه خب مردم هم فکر نکنم که زیاد مناسب باشد زمانی که از تاریخ خبر نباشد یک کسی دیگر یک چیز دیگر مورد قضاوت قرار بده. تاریخ نویسا هست خودی تاریخ هست محققین هست دیگه قبل از اینکه بخوایم کدام چیز را قضاوت کنیم خوبه که یک دفعه مراجعه کنیم حتی اگر
بخوایم خود زیادم رم قضاوت کنیم. ما بعد از ختم از این کتاب یک چیزی رو که متوجه شدم، آنچه که در مورد چنگیزخان در دنیا فعلا سر زبان هسته حقیقت نبوده و کلش تلاش های قدرت های کلان کلان بوده که فقط کوشش کرده که او رو بدنام کنه به خاطر سرنگونی و امپراتوریزم، در حالی که آدم خدمات بسیار کلان را برای بشریت انجام داده. و خود از تاریخ نویس هم یک دانه غربیه، اهمیت مسئله را پی برده، اونجا خیلی سالهای زیاد زندگی کرده در منگولیا، حقایق را از دیل جامعه، از دیل خود جغرافیای چنگیزخان بیرون کشیده و در ورق نوشته. خوشبختانه در فارسی ترجمه شده، دسترس ما شما قرار گرفته. بسیار عالی. یک چیز دیگه بگم، ما در منگولیا دمی هر دکان ریزه و کتیش یا کافی شاپ یا پترول پمپ که رفتم یک دونه عکس چنگیزخان ضرور نصبه، یا در خانه‌شی یا در آشپزخانه‌ش نصبه و در جایی که خواهونم نصبه. یعنی چنگیزخان را اونا یک الگوی خو، یک گفته از مردم که زیادتر پرستیش میکنه او رقم قرار داده. واقعا یک لیدر خیلی خوب بوده بلده مردمی چنگیز. خب بیا که از چنگیز بگذاریم بیایم سر اصل مطلب. اما رقم دیدین که مو آماده در آفیس یا در دفتر شرکت خان تریدز در چینا شاری ایوو چی یک چای زعفرانی دم کده مو از مو مردم میگه که چای نخورده جنگ نمیشه. واقعا مو تا چای نخورده دیگه همین برین یا مغز خوب سه کار نمیده. خب همینجا یک سوال در ذهن اومد، اگر بعضی دوستا تو رو نشناسه، آشناییت نداشته باشه، تو همین درس در کجا خوانده، کورس در کجا کده، در بابت بیزنس هم درس خوانده، در بابت زبان چینایی هم درس خوانده یا همون یاد گرفته؟ سروری عزیز، ما یک کوتاه خدمت شما دوستایی که من نمیشناسن معرفی کردم خود خورم. نام از ما مستر سلطانیه. ما تحصیلات من در کل حوزه تجارت بوده. لیسانس را در افغانستان خواندم در بخش مدیریت تجارت و ماستری را در بخش مدیریت تجارت در بیجینگ در پایتخت کشور چین خواندم. دیگه هنوز درس‌های مخلص نشده بود، هنوز مصروف تحقیق بودم که من به فکر زی افتادم که فرصتی که اینجا است از این استفاده کرده شرکت ثبت کنم اینجا تا از این طریق، از طریق تحصیلات و تخصص از خود خدمت جامعه باشم. دیگه بی بی ای را یا دوره لیسانس مدیریت تجارت در هرات خواندم در افغانستان و ماستریش را ام بی ای را در بیجینگ پایتخت کشور چین. بسیار عالی. این تجارت را چند دیره که خودت شروع کرده که برای قوما یک سوال برانگیز میشه که خودت چند سال تجربه یا اکسپریانس داری دی؟ ما سروری صاحب تجربه به شکل بازاریشی، به شکل آماتور از قبلا بوده، میتونه کم بیش زد خورد داشتیم، ولی به شکل رسمیشی حدودا 2 سال 2.5 سال که به حساب رسمی و قانونی که اینجا در کشور چین تقریبا نزدیکای 2 سال 2.5 سال میشه که در خدمت مردم قرار داریم. دوستایی که می ویدیو رو ببینه چی کمک میتونی بلده تجارایی که نو باشه، یعنی معلومات نداشته باشه، باید مشوره بگیره که یعنی ما کدام جنس و اجناس متریال از چین ببرم یا در استرالیا یا در اروپا یا در افغانستان؟ سروری صاحب در مورد تجارت نظر از خود ما یا دیدگاه از ما، تعریف از ما در مورد تجارت اینه که بیشتر از اینکه یک تخصص باشد، یک رشته باشد، یک لایف استایل که با تاسف خیلی زیاد یک تعداد بسیار زیاد از مردم ها از ما شما از این لایف استایل یا از این سبک زندگی دور بوده. بیشتر ما شما در هر کجای دنیا که رفتیم مصروف کارگری بودیم. با مون دلیل زمانی که داخل تجارت ماییم از مردم ها از ما شما بسیار کمه. یک دلیل برجسته‌اش تا جایی که خودم تجربه کردم یعنی که این رقم کارا بسیار زمان بره که نتیجه بده، زحمت و دردسر بسیار زیاد داره. دیگه سالها زمان مبرد تا یک تجارت خوب سر پای استاد شنه و بعد از او رشد کنه. دیگه به مو خاطر از کسایی که داخل تجارت نیسته یا تجربهش نداره ولی ترس داره، ما دعوت منم که باید نه اینی که بخوایم بگیم خیلی کار آسانه و مزدی که شروع کنه آدم پولدار میشه، این رقمی نیسته. سختی ها و مشکلات بسیار زیاد داره، استرس داره دیگه، ولی چیزی که حتمیه امکانش هسته. اگر واقعا زحمت بکشیم امکانش هسته که یک نتیجه خوب بگیریم. خصوصا دوستایی که در استرالیا، کشورهای اروپایی، آمریکا یا کانادا اینجا زندگی مونه و یک مقدار به لحاظ مالی
میتونه بلده شروع تجارت یک اقدام کنه به لحاظ مالی و یک تیم یک سیستم خوب را در کشوری که هسته همونجا بتونه جور کنه. مثلا مثال خودونشون در استرالیا یک سیستم خوب اگه اونجا راه اندازی بتونین دیگه ممنه مسئله خود خریداری و آنچه که در چین اتفاق مفته دیگه از او حساب ما بسیار محکم به نمایندگی از کل تیم به نمایندگی از کل همکارا بر دوستا اطمینان میدیم که بسیار به شکل خوب رسیدگی مونیم انشالله که هیچ مشکل پیش نمیاد. دیگه کل پروسه کار را لحظه به لحظه قدم به قدم برای دوستا توضیح میدی قبل از اینکه کدام سرمایه گذاری کنه پیسش از دستش بره و دوستایی که قبلا در بین کاروبار تجارت بوده حتی اونایی که دامنه که ما مستقیم قد خود چینایی ها معامله مونیم از اونان خواهش مونم که یکم ذره بیشتر تحقیق کن به خاطر از اینکه مسائلی که داخل بازار در اینجا در چین اتفاق میفته خیلی پیچیده تر از اون چیزی که در رسانه‌های اجتماعی در تیک تاک یا اینستاگرام یا جای دیگه انعکاس دیده میشه. حتی اگه قرار باشد شما یک همکاری تجاری چینایی در داخل چین داشته باشین او کسایی که فابریکه‌دار واقعی سپلایر واقعی کارگرا و بیزنسمنای واقعی است اونا به هیچ عنوان وقت از اون نداره که باید زیاد سر و صدا کنه در تیک تاک یا در فیسبوک یا در اینستاگرام دیگه اونا مصروف کار خودون خیلی و کسایی که بیشتر در تیک تاک جای حضور داره امو گروه آدم هست که حتی کاروبارش اکثریت قانونیش نیست با عنوان یک به اصطلاح افغانستان یک دلالی دست چهارم و پنجم فقط نهایت تلاشیه که از طریق یک چند کلمه انگلیسی که یاد گرفته رخ نکنه از خارجی ها از اعتمادی که نسبت به چینایی ها شکل گرفته از او استفاده کنه پیسه مردم رو بگیره دیگه اونا زیاد خصیب هم نیسته که می کیفیت جنسایی را که روان مونیم می پول را که دریافت مونیم در مقابل از چه قدر پاسخگو و مسئولیت پذیری داشته باشیم یا نداشته باشیم زیاد خصیب نیسته دیگه بنابراین ما به او خاطر پیشنهاد میسته که یک کم ذره تجدید نظر کنیم به خاطر از اینکه بارها اتفاق افتاده از دوستای ما در کشورهای دیگه که بوده خریداری کرده قبلا تقریبا سالها کار کرده با یک کمپانی چینایی ولی بعدها مثلا به شکل نمونه ما یک دونه اینوایس از اونا خواستم که روان کن فقط هدف می بوده که سعی کنم که اینا در چی قیمت خریداری کرده کدام اجناس در چی قیمت خریداری کرده متوجه شدم که تقریبا 2 برابر 3 برابر قیمتتر از اون چیزی که واقعا در این بازار هسته و مو میتونی خریداری کنی سر از اونا فروخته شده دیگه چینایان بسیار یک مردم هوشیاره در قدم خیلی ابتدایی تا یک خارجی درش سلام کنه اونا پرسانه که از کدام کشوری و بسیار زود بررسی اونه که تو چقدر زبان چینایی بلدی آیا به شکل رسمی و قانونی هم اینجا هستی یا مت گذرات تیر میشی بیشتر کسایی که ما اینجا گذرات تیر میشه خریداری که مورن باز اونا مسلما دیگه دیرش جمع هر رقم معامله که بخواه با هر سیستم با هر قیمت سر خارجی انجام میده دیگه برعکس کسایی که یک مقدار با زبان آشنایی داره با فرهنگ از اینا آشنایی داره و اینجا همیشه بوده منابعش را به خوبی میشناسه به شکل قانونی هسته به شکل رسمی اینجا حضور داره سر از اینا بیشتر حساب باز میده تا زمان مو به مزی که بخوای قیمت یک جنس پرسان کنی اون از زبان یا از شناخت های قبلی اونا مفهمه که اینا سالهای سال اینجا بوده بدون از اینکه مو چانه زنی یا کدام مسئله دیگه اینا پایین ترین قیمت ممکن نموده به خاطر از اینکه سر هر موضوع که موریم فرضاً این رقم یک میکروفون با رقم یک ظاهر از یک جای پرسان کنیم و نظر به مو سطح زبان نظر به شناختی که مو از بازار داریم و مو اندازه منابع هم زیاد پیدا میکنیم بنان محدود نیستیم در یک دانه سپلایر که اگر او 20 ین قیمت کرد مو حتما 20 ین خریداری کنیم اگر 50 ین قیمت کرد مو خریداری کنیم دفعه اول تا بخوای پرسان کنیم اونا قبل از اینکه مو چه نبزنی هم پایین ترین قیمت ممکنه برای مو میگه به خاطر اینکه مو فهمه که اگر قیمت بالا بگه بدون از اینکه مو خود از نا کشمکش کنیم از اینجا برشت موره یک جای دیگه از جای دیگه خریداری میکنیم اما رقم در مورد شرایط دیگه شی در مورد جزئیات کالاها در مورد کیفیت کالاها اونا مسلما خیلی احتیاط زیاد به خرج میده به خاطر از اینکه اگر کدام اشتباه کنه یا کدام فکر کلاهبرداری و چیزا داشته باشد موز گودام جنس ها از اینا رو برگشت میدی زمانی که برگشت دادی باز یک هزینه اضافی سر از اونا چارج میشه اونا نمیخواد با این رقم شرایط رو بروش نه ولی کسایی که برای یک دفعه ما زبان از اینا رو بلد نیست فرهنگش بلد نیست سیستم های بازارش رو بلد نیست اکانت های بانکی داخلی سیستم های پرداختی داخلی چین رو نمیتونه استفاده کنه
به شکل قانونی اینجا نیست و قراره امی خریدش خلاص شد پس بره چینایا دمش راسه باز اونم قیمت هم از دیل از خود میله کیفیت هم از دیل از خود انتخاب منه یک دفعه که از گودام خودش بور شد که روان کرد بعد از مسئولیت هم نمیگیره نه کاملا بسیار انفورمیشن خوب بود بلده کسایی که بخواه یک بیزنس استارت کنه یا باید از اینجا وسایل بخره یا تروی شمو یا یک مشوره که دستو داشته باشه بازم لنبر استو بله اسکرین مایا دوستا میتونین تماس بگیرین کنجه آقای سلطانی گرامی دیگه اگه چیز از قید قلم اگر باقی مانده بلده دوستا گفتنی باشه یک از موارد بسیار مهمی که ما همیشه قشی سرمخریم اینیه که کسایی که داخل چین نمده اینا خیلی اعتمادی بیش از حد نسبت به پلتفرم یا وبسایت علی بابا داره قیمتایی را که اونا اونجا میبینه باز یک محصول را اسکن منه یا نامش نوشته منه قیمت زور پیدا نه باز فکر منه که قیمت واقعی و نمویه کیفیت خوب و نمویه بعد از خیلی وقتا شده خدمو تماس میگیره مو جنس را باز عکس و مشخصات چی برای از مو روان منه باز مو از اینجا قیمت میگیریم جا میگه که خیلی قیمته در علی بابا اینی قدر قیمت زین رقمی در مورد از این من نمیخوایم زیاد بپیشیم ولی یک داستانی بسیار واقعی که می هفته قبل همینجا در ایوود پالوی از مو سر یک از دوستای از مو رخ داد امور میخوایم قصه کنیم مشتری از او در افغانستان بود یک رقم کفش پیدا کرده بود از این پلتفرم علی بابا قیمت گرفته بود بسیار قیمت خوب بسیار ارزان از قیمت بازار از قیمت فابریکه به پایین تر باز اون نفر هماهنگ کرده بود این دوست ما که در اینجا دفتر داره ای را آدرس روان کرده بود گفته که سمپل یا نمونه برای اینا روان کن او روان کرد سمپل ما دینی رسید سمپل بسیار کیفیت خوب داشت هیچ عیب و نقص نداشت تایید شد باز اون نفر پیسه زد برای این نفری که از طریق البابا پیدا کرد برای این نفر پیسه زد باز تقریبا یک هفته منتظر شیشتن تا جنسا باید جنسا ما دیجی در گودام رسید ای رفیق مو که اینجا دفتر داره اینا رفت چک کرد که او چیزی که در سمپل بود او چیزی که سفارش شده بود اصلا او نزدیک به اویج نیست و خیلی راحت شانه خالی کرد اینا تقریبا بیشتر از یک هفته میشه که اونم آدم در جنجال ازیه که پیسه از نفر دیگر چی رقمی از پیش از اونا بگیره از طریق علی بابا یعنی موشه که کلاورداری هم کرد خیلی زیاد اتفاق افتاده متاسفانه خیلی زیاد اتفاق افتاده بنان در حد یک معلومات جدا از حوزه تبلیغاتیش ما بر دوستا و وطندارا پیشنهاد میه زمانی که در علی بابا مراجعه مونین خیلی مطمئن نباشین که قیمتایی که در اونجا ذکر است قیمتای واقعیه خیلی وقتا برای جلب توجه کسایی هست که موبایل دادیست اونا رو سیل مونه خیلی وقتا فقط منتظر ازیه که یک سمپل برایش روان کنه سمپل کیفیت خوب اونا که تایید کرد پس بعد از پیسهش گرفت یک چیز ناخ روان کنه بلدش یا بخی از پلتفرم علی بابا اینا رو بلاک کنه که از این رقم موارد زیاد اتفاق افتاد نه یک بار دو بار خب دوستا شنیدین در بابت از وبسایت علی بابا هم شنیدین ما خودم خب معلومات نداریم کسایی که داخل مارکت داخل دی تجاری است اونا بالکل در بابت علی بابا شد خبر داشته باشه دیگه آقای سلطانی اونجا یک نقطه را اشاره کرد دیگه هوشیار باشین دیگه جانم هستین ویدیونی از مورا ایر کسایی که میخوای از اینجا جنس و اجناس بگیره ببینید نظر خود کامل نمیشته کن قد آقای سلطانی گرامی تماس هم بگیرین دیگه یک دنیا ممنون چیزی اگر گفتنی داشته باشین دیگه ما جدا از قصه هایی که بین از ما و شما شد بخیر که ویدیو اپلود شد ما خیلی شدیدا منتظر زدیم که نظرات و سوالای مردم را از دوستا را بشنوم اونجا بخوانم مطمئن باشین هر کامنت هر نظری که در هر پلتفرم آقای سروری که شما روان منین ما خودم میخوانم چی در چینل یوتیوب چی در تیک تاک فیسبوک اینستاگرام در کل دیگه ما مورم سیل منم نظریاتشون را میخوانم سوالایشون را میخوانم باز اگر واقعا چی بود نیاز بود یک ویدیو دیگه باز خودم جور منم باز دوباره خدای آقای سروری هماهنگین ما اون سوالای شما رو جواب میدیم و در مورد نظریات شما آنچه که خودم گفتنی داشتم در ویدیو دیگه باز بخیر بلدیشم اپلود میدیم واقعا امروز که ما در شهر ایوو اومدم واقعا بسیار یک شهر باصفا و لوکس بود گشتیم جاهایی را که شما دیدین که ما در مارکت که بالای 100,000 دکان بود اونجا رفتیم در بسیار رستوران زیبا رفتیم و از تمامش یک طرف ویلو وقتی که ما در آفیزی یا در جایی که آقای سلطانی گرامی یک
شرکت رو مدیریت منه در نام خان تریس در آفیس شمادم. اینجا ما بسیار یک احساس غرور کردیم واقعا. اینجا ما خوشحال شدم دیگه. اگر ما چاینا میمادم که اینجا نمیمادم یعنی سفر از ما بخی نیمه مومن دیگه. اینجا همون چیزی که ما میخواستم یافتم دیگه. جانم هستین دیگه. آقای سروری عزیز، ما دوباره بازم شما خوش آمدید میگم. خوشحال شدم که آمدین، خوشحال شدم که دیدیم، قصه کردیم و بعضی گپایی که در ذهن از ما بود به نمایندگی از دوستا و همکارا و بچه‌ای که اینجا هست از طریق پلتفرم شما برای بیننده ها رساندیم دیگه. بازم از طریق پلتفرم های شما از دوستایی که در بیرون هست، در اروپا، آمریکا، در استرالیا، هر کجا که هست، اگر چین روان شدین، جدا از مسئله تجارت، هر همکاری که فکر کردین که از توان از مو هست، مو 100% در خدمت هستیم. جدا از تجارت باید میمان تشونه. میمان شونه 100% کاملا کاملا. خوشحال شدم. ما یک آدم هستیم که وقتی یک بچه قوم ما که در این جایگاه میرسه ما احساس غرور میکنیم. ما خبرم کل شما میکنیم. امی احساس دارین دیگه. جانم هستین. کامنتای خوره اونجا بگذارین. بازم شماره آقای سلطانی ده بله اسکرین مایا و شما میتونین تماس بگیرین با این یک شو میمان از ناشنین دیگه. این شو در ایوو که میمان هستم در اتاق بچه ها. شما رو وی بیرون نشان بدم. Look at this. Oh my God. Just slowly. Yeah, slow. بیرون واقعا یک شاری رویایی. آدم میتر فکر میکنه که اگه فیلم های جکی چن و جیتلی و دیگر فیلم میکنی یا توق میکنی از منزل بالا. واقعا جای قشنگه. آه چه قصد بالا نه؟ دیگه بیلدینگ های خیلی بلند اونو طرفا واقعا خوب جای قشنگ ویو خوب شمال میشه. اونو زم نکن. امیر ما پیش کنیم که کدام مشکل اینجا نه. خب واقعا هر جایی بریم قابلی ما که باشه چقدر زیبا، چقدر خوب شی، چقدر با رنگ. همین قابلی از مو مردم در بین کوزین در پورا ورلد کسا سر عرف اول میزنه. اورم که قدیس کو اینمیت بخوری. آقای سلطانی گرامی چطور اینجی رقم غذاهای خیلی افغانی دگیرمه؟ سروری صاحب، همین شهر که ما زندگی مونیم کاروبار است در کل یک رقم است که تقریبا از هر کشور دنیا اینجا مردم زندگی مونن و بیزنس مونن، کاروبار مونن. بلا و نیازمندی های مردم تقریبا از کل کشورهای دنیا اینجا رستوران هست. از کشورهای از شما مثلا امروز رفته بودیم داریانا و نمایندگی از افغانستان ویا رستوران های ترکی زیاده، از کشورهای عربی همچنان، از پاکستان، ایران، تقریبا از کل کشورها. دیگه غذاهایی که بیشتر در فرهنگ از شما سر مخره نمی از کشورهای عربی، ترکی و غذاهای خودون مو خدا رو شکر کل دیگه در دسترس همینجا. اینمی قابلی را فکر میکنم که هر رقم آدم خوش داره. اگر عرب باشه، اگر چاینیز باشه، اگر منگولیان اینجا باشه، اونا خیلی خوش داره دیگه. خوشحال هستیم. خب این شو بسیار از دوستان اینجا جمع مو غذا رو بخوره که یخ نشنه، کیفیت غذا از بین نره. بعد از غذا انشالله ما اینجا گپا رو داریم، ما پرسش ها رو داریم که بعضی دوستان اینجا انجینیر صاحب اینجا شده از اینا پرسش کنیم. بعضی دوستای دیگه اینجا هست که از کجای افغانستان هست. کامرامین هم که از دوستا رو میگره اینجا. یک دفعه دیگه ما به نمایندگی از این بچه‌ها از دوستا قومایی که در بیرون تشریف داره خواستین چین با این very welcome. کل از این بچه‌ها در خدمت. روز ما خدمت شما عرض کردم که بدون از این کدام مسئله مرتبط با تجارت باشد دیگه، مسائل دیگه هر چیزی که احساس می‌کردین که در توان از ما است 100% در خدمتی. دیگه بچه‌ها ماشاءالله کلگیشی بچه‌های تکلا تحصیل کرده، آدمای با درک، آدمای پرتلاش دیگه. جمع را که اینجا می‌بینین تقریبا مو یک تیمی، بیشتر اوقات یک جایی در مسائل کاری، زندگی روزمرگی دیگه. این همنشینی‌هایی که کم ذره از احساس غربت مسائل دیگه کم مونه، زندگی کم ذره جریانش فهمیده میشه، حس میشه. بسیار عالی. یعنی جمع را که می‌بینین شاید بعض دوستا بیشناسه، کدام کس از دوستا و رفیقای از اینجا دید چشم شه به جمال زیاد روشن شونه. کاملا اما رقم شاعرم میگه که خانم بله آور چراغ ستاره مفتی ده الغم ما نام هزاره.
خوراک آذرگی تکیه یا پتری ننبوته و تافیم و جاشی بسیار مزگیه. یک کرایی تلخ دیگرو در پیش مو چی کاره مفتیه در الغیمه ما نام هزاره. نوشی جان کد. زنده و سلامت باشیم. مگه در کشور رفتی عالم زی پیاز شک تا بخورو؟ جایشم خالی. جانم هستی. من سرور و سالارم هزار بورنامم من سرور و سالارم هزار بورنامم شاهین کوهستانم هزار بورنامم هزار بورنامم شاهین کوهستانم هزار بورنامم هزار بورنامم من سرور و سالارم هزار بورنامم من سرور و سالارم هزار بورنامم خشم کده دیده مایلا کده درگه ما بندی دلا منچی کد رئیه و دیده ما رئیه و دیده ما خشم کده دیده مایلا کده درگه ما بندی دلا منچی کد رئیه و دیده ما رئیه و دیده ما های های بلده تو ما متلنم آرغی تو رو گلنم آرغی تو رو گلنم بلده تو ما متلنم آرغی تو رو گلنم آرغی تو رو گلنم دل زاره و چینم کجای نازدانه بندی دلم منچی کد رئیه و دیده ما رئیه و دیده ما خشم کده دیده ما لکده درگه ما بندی دلم منچی کد رئیه و دیده ما رئیه و دیده ما منجی کنو ما بشی قنجی کنو ما تشی قنجی کنو ما تشی منجی کنو ما بشی قنجی کنو ما تشی قنجی کنو ما تشی بندی دل رئی کی دلاغ شده خانه من بندی دل رئی کی دلاغ شده خانه من بندی دل منچی کد رئیه و دیده من رئیه و دیده من خشم کده دیده من لکده درگه من بندی دلم منچی کد رئیه و دیده من رئیه و دیده من خشم کده دیده من لکده درگه من بندی دلم منچی کد رئیه و دیده من رئیه و دیده من مشرد بند سرم پاره مشه جگرم پاره مشه جگرم
ماشر دبل سرما پارموشه جگرما پارموشه جگرما دل زارم بچینو کجای نازدانه ما بندی دلم اونچی کد رهیه و دیده ما رهیه و دیده ما دل زاره و چینم کجای نازدانه ما بندی دلم اونچی کد رهیه و دیده ما رهیه و دیده ما. ای جان در این آهنگ ما دیدیم که آقای انجینیر صاحب خیلی حال کرد. والا واقعا مزه‌دار بود آقای صاحب. مزه‌دار بود. واقعا بیتای حضرگی خیلی شیرینه. خصوصا نورم که استاد غضنفر خوانده باشه. غضنفر ولو که او در کویچه پاکستان پیدا شده در دنیا ده، لیکن آهنگایی که پیور هزارگی خونده که در خود جاوری و هزارستان خونده نشده. دقیقاً. واقعا